سلام دخترا، من مینا هستم. به کانال من خیلی خوش اومدین. در این ویدیو کار با شابلون و مهر ناخن رو بهتون آموزش میدم و یاد میگیرید که چطور با استفاده از شابلون های مختلف طرحهای خیلی زیبا و ترند رو روی ناخن اجرا بکنید. بعد از پایان این ویدیو متوجه میشید که چقدر راحت میتونید طرحهایی رو که فکر میکردید خیلی سخت هستند با استفاده از شابلون اجرا بکنید. حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید چون کلی سورپرایز خواهید شد و ممنونم که این ویدیو رو لایک میکنید و کانال من رو سابسکرایب میکنید.